بخش دوم گفتگو با آقای میرفخرایی، ورود خانم نرگس. خب عصبانی هستیم؟ نه قربان خوبه شما؟ 3 2 1. خب این که کتاب آقای میرفخرایی چرا اصلا ایشون علاقه پیدا کردن به نوشتن کتاب؟ سال 94 بود، ما استرالیا بودیم. من خیلی عذر میخوام این بلایند صدای شما رو چک کنم تو کتابخونه. خب من الان بس شدش، ببخشید. شروع کنیم از نوع. خواهش میکنم. اینکه چطور شد که آقای میرفخرایی شروع کردن به نوشتن کتابشون و این ذوق نوشتن، چون اصلا علاقه‌ای به نوشتن ندارن آقای میرفخرایی. بارها هم تو صحبت من همیشه میگفتم من دلم میخواد بیشتر صحبت کنم، من آدم نوشتاری نیستم. و شبا من میرفتم سر کار، ایشون میرفت کتابخونه. وقتی برمیگشتیم پاییزم بود، بارون میومد، ایشون شروع میکردن خاطراتشون رو برای من گفتن، از ننتوبایی که توصیف کردن برای شما، از کرسی، از رادیو، از اینکه گربه هایی که زیر کرسی ایشون میبردن یواشکی و یهو پتو رو میزدن کنار. پدرشون یا مادر بزرگ گفتن بلند شو از اینجا با گربه بازی میکنیم. وقتی من میدم آقای میرفخرایی تعریف میکنن به قدری خوشحالی تو صورتشون میاد و ذوق. گفتم خب شروع کنین اینا رو نوشتن آقای میرفخرایی. بعد گفتم خب اصلا برای کی جالبه؟ گفتم برای من و شما که جالب هست، میتونه بمونه، اصلا مهم نیست که این به دست کی برسه. همین الان بازگو کردنش، این ذوقی که در شما ایجاد میکنه، خب خودش خیلی قشنگه. دیگه شروع کردن آقای میرفخرایی همینطوری تصویرایی که میگفتن. گفتم که خب، گفتن من حوصله ندارم بنویسم. گفتم برین کتابخونه، همینایی که گفتین بنویسین، شبا که برمیگردین من اینا رو براتون تایپ میکنم، بعد اینا رو میدم شما بخونید، اصلاح کنید. و همین باعث شد که خود خوندن دوباره آقای میرفخرایی از روی متن خودشون که دست خطی بود، هی ذوق اومد توی ایشون و میرفتن هی خاطرات جدیدتر برای ایشون تداعی میشد از کودکی. و اینکه همیشه برای من سوال بود که آخه مگه میشه شما مثلا به این کوچولویی چطور به رادیو علاقه داشتین؟ برای من گفتن که من از کوچیکی خیلی رفتار بزرگترا برام علامت سوال بود و به نسبت خودم فکر میکنم که بیشتر متوجه میشدم. کوچیکیمو البته شیطنت هم داشتن، میگن عمدن. یک بار عمدن خودم رو به گریه زدم، نصف شب بود، ما هم تو آسمون، خودم رو زدم به دل درد. چند سالتون بود؟ 2 سال و نیم. و میگفتن آگاهانه این کار کردم که منو ببرن توی حیاط. یه ماشین کوچولو هم داشتین اون موقع؟ یه ماشین کوچولو داشتن. گفتن من عمدن و میدونستم که دلم درد نمیکنه. بچه‌های الانم از این عمدنا دارن. خب بعد متوجه شدم که روحیه شیطنتی که هنوز تو آقای میرفخرایی هست باعث میشه که خب تمام چیزایی که تو کودکی دیدن براشون دوباره زنده بشه، اینا رو بازگو بکنن. و علاقه به رادیو که برای من همیشه میگفتن که من گاهی یه اداهایی هم در می آوردم، میرفتم توی یه اتاق به مامانتون، باباتون، فامیل میگفتم بشینین، چیکار میکردین؟ اعلام زلزله میکردن. اعلام زلزله میکردن. و بعدها جالبه که آقای فریدون فرهندوز، دوست نازنین مشترک هر دوی ما، ایشون هم همینو میگفتن اسماعیل منو میبرد اسی جان خونهشون و بعد یه کارایی میکرد، بلد بود با سیم، بعد صدامون از یه جایی از پشت سیم وصل کرده بودم و تلفن به رادیو برای اهالی خواب خونه اعلام زلزله میکردم ببینم چه عکس العملی داره. حالا چند سالتون بود اون موقع؟ خب این دیگه بالا بود. نه دبیرستان. خلاصه تمام این بعد جالبه که منم خب از سر کار مدرسه می آمدم خسته، ولی به قدری شیرین بود برای من بازگو کردن اینها، چون لابلای این گفتارهای آقای میرفخرایی من میدیدم که خیلی چیزای دیگر رو به یاد میارن و تمام اینا رو دارن بازگو میکنن. من تا جایی که میتونستم تا صحبت میکردن ضبط میکردم و شروع میکردم اینا رو تایپ کردن و بعد خودشون هم مینوشتن، اصلاح میکردن و میرفتن کتابخونه. دوباره میمدن هر شب. کار ما فکر کنم نزدیک 6 ماه بود، چون یه موقعی حوصله نداشتن دیگه، جنگ بود. سال 94 باز اتفاقات زیادی که در ایران میافتاد، هر کدوم اثری که روی آقای میرفخرایی میگذاشت با شنیدنش، به هر حال وقتی شما دوری از
کشورت وطنت و به خصوص آقای میرفخرایی که خود شما میدونین از صبح رادیو دستشونه، خبرها رو گوش بدن، اتفاقاتی که میفته، همش این درگیری‌های فکری باعث میشد که گاهی اصلا بگن حوصله ندارم بنویسم و من همش نگران که چی میشه آف مایکم. ولی اینو باید بگم، ببین وقایع جهانی چنان جلو میاد و میره که آدم دوست نداره از خودش حرف بزنه. اینو به خدا دارم راست میگم. الانم چون هی داریم میگم برای اینکه وقتی تو اتفاقات دنیا تو بوسنی اون میشده، بعد نمیدونم آقای سوریه این میشه، اون میشه و این اتفاقا میفته تو کشور ما، اصلا من کی باشم که بیام بگم؟ ولی الان بگم شاید بعد از مرگم به در خانم نرگس، شخصیت محبوبی که تو کتاب بهش برخوردید خود شما براتون جالب بود کیه؟ اول گربه. چرا؟ عاشق گربه‌ام آقای میرفخرایی. یعنی اصلا من چهره شاد و شیطونی که میبینم از آقای میرفخرایی وقتی که یه گربه میبینم. الان ما 3 تا گربه داریم. الان من پیش کنم داخل خونه که نیست؟ تو حیاطم داشتیم. قبلا ما 5 تا گربه داشتیم، اسمش هاجر بود، شما دیده بودین. من دچار آلرژی شدم، اینا رو یکی از دوستان بردن این بچه گربه ها رو. ولی الان 3 تا گربه داریم. من میبینم آقای میرفخرایی وقتی اینا رو میبینه من از اونجا صورتشون میخنده. و شخصیت واقعا برتر این کتاب آقای مهندس رضا قطبی. من 18 سال شد دیگه الان با آقای میرفخرایی آشنا شدم. از زمانی که با ایشون آشنا شدم آبان 1383 بود. اولین اسمی که شنیدم آقای قطبی. بعد بیشتر که توی زندگی ایشون با دوستان، یعنی واقعا بارها آقای میرفخرایی بلند شدن با عشق و شروع کردن خاطره و چقدر آقای قطبی دعواشون میکردن، چقدر دلم خنک میشه. حتی تو ملاقات حضوری هم گفتن که دیگه نرگس دعوا نکنیم. یه سوالی دارم. آقای میرفخرایی کلی همیشه راجع به آقای رضا قطبی گفتن، شما از نزدیک دیدینشون، چقدر شبیه اون چیزایی بودن که آقای میرفخرایی میگفتن؟ بسیار زیاد. و خیلی آدم مهربان، بسیار باهوش، نگاه نافذ. یعنی ایشون که نشناختن، چون وقتی که ما ملاقات کردیم 2 سال پیش آقای مهندس قطبی رو، ایشون ماسک به صورتشون بود. من از رفتار آقای میرفخرایی متحیر شدم چرا اینقدر عادی اصلا. و بعد من از چشمای آقای قطبی هم توی عکسایی که دیده بودم هم از توصیفایی که شنیده بودم و چقدر خوشحالم. برای من افتخار، واقعا افتخار بود که تونستم ایشون از نزدیک ببینم، همسر مهربانشون. این که بیشتر برای همه رادیو تلویزیونی های ملی ایشون یه اسطوره هستن، شما با فاصله داشتید ایشون رو میدیدید. بله. شبیه اون چیزایی که شنیده بودین بودن؟ خیلی زیاد. و من همش تصور میکردم که شاید انقدر جلوی ایشون هول بشم، چون آقای میرفخرایی همیشه میگفتن اصلا ایشون میومد من هول میشدم. و من چیزی که از آقای واقعا قطبی دیدم یک آدم بسیار افتاده، بسیار متواضع. اتوبوس اومده بودن حالا من. بله. و این که میگم در طول این سالها فقط آقای میرفخرایی در این کتاب و در گفتگوهاشون از صبح که بلند میشدن موسیقی کلاسیک گوش میکردن، خانم آقای قطبی، خود آقای قطبی. و من نوشتم یه جایی و به آقای میرفخرایی گفتم که اگه یه آرزو داشته باشین چه آرزوییه؟ این 3 سال پیش بود. یه روز بلند شدن داشتن گریه میکردن، گفتن خیلی دلم تنگ شده و تنها آرزویی که دارم این هستش که قبل از مرگم بتونم آقای قطبی رو ببینم. گفتم باشه. تیر ماه بود فکر کنم، بله 3 سال پیش بود. منم بلیت گرفتم بدون اینکه ایشون بدونن، همه مقدمات رو انجام دادیم و بعد گفتم ما قراره بریم سفر، شما اگر که بشه این فرصت واقعا میتونید آقای قطبی رو ببینید. و کجا؟ فرانسه. در فرانسه. و واقعا خود ایشون هم باورشون نمیشد. یعنی خیلی خیلی روز خوبی بود دیگه برای من که تا آخر عمرم به یادگار موند. چیزی که این همه سال از آقای میرفخرایی شنیده بودم، از دوستانشون، از تمام کارمندان رادیو تلویزیون ملی ایران، که ایشون یک شخصیت، همونطور که ایشون فرمودن، مهندس با دید بسیار بالا و بسیار افتاده. من یادمه توی ملاقات حضوری ایشون از آقای رازدشت، درست میگم؟ جعفر رازدشت، که ایشون یه راننده بودن ولی توجهی که نسبت به اون آدم داشتن. یعنی آقای قطبی با همه آدم‌ها با
محبت و احترام و واقعا اگر بخوایم توصیف بکنیم یه مدیر، واقعا یه مدیر کامل. یه چیزی رو من نمیتونم قایم کنم، میگم اب نداره، عوض نکنیم. ببین من گوینده پخش بودم 2 سال. آقای قطبی هم که اتاقش بالا بود، ساختمونم کوچیک، تشمیه بودم پایین که ما همه گرفتار نمیترسیدیم. یه نوع عشق و علاقه مثل مدیر مدرسه که میاد، ایشون هم بلد بود چیز اینا. بعد اگه یادم نره که چی میخواست، ناراحت ترین موقع آقای قطبی رو میدیدم که یک شو مستهجن داره از تلویزیون خود ما پخش میشه. اینو برای دفاعش نمیگم، او مهندسی بود که راه انداخته بود. ناراحت ترین موقعی میدیدم که این تلویزیون میخواد ابزار سیاسی بشه. یعنی منظورم اینه او رئیس رادیو تلویزیون بود، ولی مثل ماها از نفوذهای دیگر، از جمله تیمسار فلان که امشب چرا شما تصویر منو آخر گذاشتی، ول کنین آقا، این مال مردمه. و بعد شوهای مستهجن. چرا از شوها خوششون نمیومد؟ خب برای که هم اومد، ولی چرا میساختن؟ نمیتونم اسم بیارم، یه شوی محبوب مردم اومد گفت میرفخرایی این دکورش چرا اینقدر ضعیفه، یه کلمه‌ای به کار برد، گفت آبروریزیه یه چیزی، ولی تو تلویزیون خودش بود. ببین تو وقتی دستگاه رسانه‌ای درست میکنی نمیتونی درشو به همه ببندی، میان، ولی تو با همه موافق نیستی. متوجه چه جوری عرض میکنم؟ پس واقعا ملی بوده دیگه، رسانه 100%. اگه ملی نبود که اول نمیرفت. از بچگی آدمی بشه که برای پان ایرانیست، بعد فهمیده پان ایرانیست جهت دیگه‌ای گرفته. برای اصلا من ملی بودن این آدم رو خودم کشف کردم، برای که وقتی من تو جشن هنر شیراز هستم به من میگم برو یه مطلب میفرسته خانم قطبی که برو بخون، من میگم یارو هندی نوشت، انگلیسی هندیه من نمیتونم. آقای فری شهاب دیدم تو باغ نمیدونم چی رفته بودم یه رادیو تو شیراز راه انداخته بودم، بعد دیدم گفتم آقا شهاب چی گفت؟ خانم گفتن بخون اینا. گفتم من رفتم بخون، دیدم اصلا این هندی هندی نوشته راجع به کاتاکالی چی فلان. من دم نمیتونم بخونم. الان صحنه داره شروع میشه، استیج حاضره، نور درسته، من چیکار کنم؟ ببین اگه علم بود یه چیزی میگفتم، ولی از موسیقی هندی که شهلای ابراهیمی دوستمون که متولی این کارا بود، مدیر برنامه بود، من دیدمش لای درخته، گفتم شهلا بدادم برس، گفت بده من، عین مادر گرفت. دیدم رفت رو صحنه و راجب کاتاکالی، نه اونو کاتاکالی صحبت کرد یا هر چیزی که بود صحبت کرد. من لای درختا قایم، به خود آقا میام گفتم قایم شده بودم، یادم یکی هی میاد عکس میگیره تلیک بی خودی. من فهمیدم دوربین، یعنی آدم غریبه، یا آدم غریبه نمی آخه وسط اجرا که نباید تلیک خبر دیدی که الان می تو هم وسط آدما، بابا ولمون کنین مثل که اونا آدم نیستن. نه بذارید یه زاویه هیچی. بعدم آقای قطبی رفتن و گفتن که میشنیدم از تای من لای درختام، خودشم خندید، گفت دیدم قطبی دوربین رو گرفت و بهش گفت اینجا عکس نگیر. دیدم یارو داره میگه تو چی، باز داره میگیره. آقا قطبی هم کاری نکرد، رئیس بود، رفت پاسبانه دم در گفت به دوربین اینو بیا بگیر. اونجا فهمیدم این آدم مقرراتیه، یعنی خودش نمیگه دوربینو بده، به پاسبان میگه این داره فلش میزنه. ببین اینجاها من از قطبی چیزایی دیدم، نمیگم نزدیکن خیلی، ولی چون ما توی 2 سالی که گوینده پخش بودم دائما زیر نفوذ بودیم. مثلا یه دفعه میامد پایین از اون بالا میرفخرایی اسمی که گفتی غلطه، رستوران یا ایرانی بگو، یا دائما منو دعوا میکرد، ولی این دعوا لذت بخش بود. یعنی بعدم دلجویی میکرد. حتی یه دفعه من گفت نمیخوای پاشو برو. منم اومدم که فردا استعفا کنم، تو راهرو منو دید و خیلی به شوخی گفتش که تلفن قرمز. گفتم آقا قطبی یعنی چی؟ تلفن قرمز گفت و رفتم دوباره تو اتاق نمایش. گفتم آقا قطبی تو رو خدا بگین تلفن قرمز یعنی چی؟ گفت هیچی بابا، وقتی تو تلفن زنگ میزنه ور میداری قرمز میشی، میفهمم یه دختر بهت زنگ زنه. من فکر کردم میگه جاسوس آمریکایی. میدونی چی میگم؟ اینا رو که من از یه مدیر تلویزیون
میبینم که هی میخواد من درسی که خوندم یه سر امتحان اومدم برم تو در امتحان دانشگاه، دیدم آقای مستشاری دم در، اون موقع دم در بود، گفت آقا قطبی گفتن که شما نیا. من میخوام برم برنامه، گفته بود برو تو امتحانشو نداده نیاد. خب آخه این آدم یا یه روز اومد اینا رو گفتم بازم میگم، زلزله قیر رو به خودشم گفتم، قیر و کارزین بود، همه یه مقامات زنده می آمدن، من مصاحبه می کردم در فارس. ببینین کی قیر و کارزین بود، مصاحبه می کردم از مجید محسنی تا ویگن تا نمیدونم همه. بعد رفتم با آقا تو، آقا تو رارو بود، گفتم آقا بیاین شما مصاحبه کنیم. هی نگاه کرد گفت خب بریم. رفتیم لای این دوتا در استودیو که رسید گفت نمیام، مثل بچه‌ها. بعد من ناراحت بودم آقا چرا نمیاد. بعداً فهمیدم که چقدر این آدم درست بوده، آدمی که صاحب و راه انداز این دستگاه بوده خودش نمیخواد خودشو نشون بده، رفت یه چیز دیگه. این برای من احترامش بیشتر شده. الان میبینی هر ننه قمری دلش میخواد خودشو نشون بده. اون مرحوم قطبزاده اولین کاری که کرد با کراوات فلانش اومد گفتش ملت من. آقا تو رئیس تلویزیونی، نباید خودتو انقدر نشون بدی. ببین رئیس تلویزیون و رئیس این ماسک بازی ها باید یه مهندس یا متفکری باشه که علاقه‌ای به تهیه کننده شدن نداشته باشه. آقا تو یه دفعه من گفت من اصلا باید تو انتخابا مواظب باشم که تهیه کننده ها اون همه کچل باشن یا یه ریخت دیگه باشن که اینقدر نیام خودشون نشون بدن. کچل ها میبخشن، امتیاز دارین، منم شدم. نهایتا منظور این است که چرا مردم علاقه دارن خودشون رو نشون بدن. ببخشید قطعتون میکنم، چرا شما رو انتخاب کردن؟ این رو اتفاقا توی ملاقات حضوری به خاطر اینکه ایشون بسیار مؤدب بودن، بسیار محجوب بودن. آره اون موقع صدای خیلی همون لحظه گفتن دیگه در انتخابشون و خانم آقای قطبی گفتن ایشون خیلی مؤدب، مأخوذ به حیا. الان بی تربیت شده. شاید اثر شما با دو تا قطبی کار کردید دیگه، یک رضا قطبی قطبزاده، یکی هم آقای قطبزاده که کم زودی استعفا کردم. ولی در این حال ایشون نه استعفا کردم به عنوان پاکسازی. من استعفا کردم، آقا قطبزاده کلک زده بود، گفته بود هر کی 14 سال داره میتونه بره بازنشست. شما هم شلوغ پلوغ شد و اینا، ما بازنشستگی میدادیم، چند ماه بعد ما رو بیرون کردن. من بازنشسته، یعنی یکی شما رو وارد کرد یکی شما رو بیرون کرد دیگه. بله و شما هم دوباره واردم کردی تو اون دستگاه که دیگه الانم بیرونم. خانم نرگس، راجع به کتاب صحبت کردیم، راجع به در واقع آقای قطبی حرفمون پیش اومدش و در واقع پیش آمدش رو صحبت کردیم. من خیلی دوست دارم بدونم که احتمالاً در واقع این کتاب کی احتمالاً میتونه چاپ بشه. هر وقت آقای میرفخرایی نظر قطعی بدن که کی قرار هست این کتاب چاپ بشه. شاید خیلی ها خوششون نیاد. ببین من چون دروغو نگفتم، مرحله ترانزیشن، انتقال از یک نظام به نظام دیگر رو من شاهد بودم در رادیو تلویزیون. بعد انقراض شاهنشاهی رو به گوشم شنیدم، موتورم داشتم میدویدم میرفتم تلویزیون. واقعا یک سرهنگ بسیار عالی که فرمانده تانک بود جلو در شلوغی‌های انقلاب. جلوی در منظورتون تلویزیون. او خیلی با ما مهربان بود. منو با موتورم راه میداد، میرفتم به تو اتاق پخش و غیره، میگفتم آقا ملت دارن میریزن بر علیه شماها. نشستن و اومدن و اولین گوینده فیاض و فلان نمیدونم چی شد. من آخرین نفرهایی بودم که بدونی که رو آنتن برم، چون از قبل از مسئله میدان ژاله من فهمیدم این کار دیگه کار من نیست. اومدم کنار از بهنود و از آقای بگو دیگه آقای میریان و نوریزاده که نویسندم بود و با مراقبت‌های خودم و غیره و برای اینو گفتم که اینو دادم اومدم. بعد توی بچه‌هایی که شورای مؤسس که نمیدونم شورای چی بود تشکیل شده بود، اونا منو دعوا می‌کردن، هم خودم رو سرزنش می‌کردم که من که مشتریم رو دارم تو انقلاب از دست میدم، چون وقتی مشتری تیر داره میخوره من چی بیام صبح بشینم بگم. نرفتم
و بعد دیگه لحظه انتقال رو هم من تو تلویزیون نبودم، خونه بودم. ما 2 تا رادیو پیدا کردیم، یکی رادیو ایران به نام این صدای انقلاب مردم ایران هست، عدیلی که اخیراً هم باهاش صحبت کردم، یکی این صدای جمهوری اسلامی است که از یه فرستنده، از زیر فرستنده بخش. این 2 تا از اول معلوم بود 2 جاست و BBC این 2 تا رو داره که 2 تا رادیو شد. شب اومدن و هورا کشیدن و نمیدونم سر شیرای ما گل گذاشتن و اینا و فکر کردن آزاد شد. شما از آقای قطبی گفتید، از کتاب گفتید، از خاطرهایی که توی استرالیا گردآوری شدش توی 6 ماه شما خیلی کمک کردید که این اتفاق رخ بده. اصلا کجای این داستان در واقع نرگس فیضبخش وارد میشه؟ آیا تو کتاب شما هستین؟ اون بخشی هست که فقط جهتشو اون بخشی هست که فکر میکنم که اصلا خودم این عکس آقای میرفخری، البته این مال دانشه، همونجا که ای = MC2 رو گفت که آقای قطبی نوشته بودن ایشون، دکور برنامه دانشه. بله، جایی که خاطره خودم هست که آقای میرفخری رو در برنامه رهاورد توی تلویزیون میدیدم. من هنوز انقلاب نشده بود و 9 سالم بود اونجا و برنامه آقای میرفخری قبل از سریال دار و ندار پخش میشد و آقای میرفخری اونجا دیدم که خیلی طولانی و مفصله. میدیدم که یک جوان با صدای بسیار من سنی نداشتم ولی این تشخیص رو داشتم که چقدر این آقا شیکه، چقدر صداش قشنگه، چقدر مؤدبه، چقدر محجوبه و یک آدم مأخوذ به حیا. هیچی هم از برنامه نمیفهمیدم. یه ساینی بود دی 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 دی. موسیقیشو گفتین از گروه تنجرین دریم. بله که آقای میرفخری می اومدن و همیشه هم میگفتن سلام عرض میکنم. یعنی خانم ها آقایان نداشتید شما هیچ وقت؟ نه بابا، هیچ وقت. همیشه میگفتن سلام عرض میکنم. حالا این برنامه رو شما هم دارید، برای من یه بار فرستادید. بله. آقای دکتر فرهود با دکتر فرهود و آقای زمردیان خدا رحمتش کنه. بله، البته جای زمردیان مرد فکر میکنم. بله آقای دکتر فرهود گفتن ایشون فوت شدن و من آقای میرفخری میدیدم و همیشه صدای ایشون، تصویر ایشون، علیرغم که هیچی از برنامه نمیفهمیدم به دوستام میگفتم چقدر این آقا صداش قشنگه، چقدر خوب لباس میپوشه، همیشه بلوزای یقه اسکی. و بعد که دیگه انقلاب شد و من از همین پرسیدم اون آقای میرفخری کجاست؟ شما خبر دارین؟ هیچی. تا بقیه داستان رو تو سری بعد براتون تعریف میکنم که چجوری آقای میرفخری رو دیدم و الان شده دیگه 18 سال دیگه ما با هم داریم زندگی میکنیم. هنوز عاشقشونی؟ خیلی. ولی در حضور شما که میایین عاشقم میشه. تنها جورابت چرا اونجا افتاد؟ اونجا مدیر کودکستان منه. خب برای اینکه واقعا آقای میرفخری دوست دارم، واقعا دوستشون دارم و به قول خودشون میگن که تو دیگه مامان من شدی، یعنی تو همش مواظب منی مثل مامان. بعد خب ما با هم بحثم خیلی داریم، چه بحث سیاسی، بحثای مثل همه آدما، ولی خب خیلی دوستشون دارم. اجازه دارم که این ویدیو و این صدا رو منتشر بکنم آقای میرفخری خانم نرگس؟ تبلیغات دیگه. همین نیست که من باهاش مخالفم. ولی شاید یکی اینا رو باید تو مهمونی خصوصی گفت، ولی گفتی. من ترجیح میدم که چون این روی یک روایت مستنده بدون اینکه بخوایم مونتاژی بکنیم این رو روی یوتیوب قرار بدیم، در دسترس همه ببینن، بشنون، بمونه در تاریخ. سیاوش علمی، من که شرودینگر نیستم که گربه شرودینگر رو داشته. من فکر کنم اگه راجع به من میگی یه عده عصبانی میشم، میگن این کیه که اینقدر راجع بهش میگی؟ شما آقای اسماعیل میرفخری هستید. اسماعیل که جدم رو میخواست قربانیم کنه. وایستا تا بهت بگم. باز یادم میره حافظه. حالا ایشون سوال کردن آیا شما رضایت این رو دارید که صحبتش همین گفتگوی الان رو منتشر بکنیم، مشکلی نداره؟ نه من چه مشکلی دارم؟ مثل که اومدم با تو، من با هیچ خانم نرگس هم بپرسم دیگه، اشکالی از نظرتون نداره؟ نه من فقط در دسترس باشه. من با کسانی مشکل دارم که به جای اینکه واقعیت ها رو گوش بکنن بگن این ساعتش چرا کجه. من تو کامنت هایی هم که برای شماها تو این پادکست میاد اینجا منو میسوزونه. یارو نباید بگم یارو خانم آقا میان میشینن
به جایی که راجع به محتوا حرف بزنن میگن چرا سیاوش سرش بیموه. مثلا میگن بله. بابا این بچه زهج کشیده کچل شده، من چیکار کنم؟ از اولم نبوده. چیکار کنم؟ حالا من همینطور. ببین نکته مهم اینه که ببین اصل قضیه رو ول میکنن، فوتنوت، جاده خاکی. آقا این جاده خاکی فکر که نمی‌کنین همیشه بودن این آدم ها؟ بودن منتها ابزار گسترششون زیادشون نرگس الان میتونن کامنت بذارن دیگه. رضا کامرامانه نه اینها بوده منتها ابزار گسترشش نبوده. ببین تو وقتی تو یک جلسه یه کسی داره حرف میزنه اگه به فرعی بزنی همون جاده خاکیه دیگه. من حق میدم به شما ولی آدما حق نظر ندارن. نظر با نه کسی که میخواد بزنه تو جاده خاکی پلیس میگیرتش. نظر مزخرف نه، نظر داره، راجع به برنامه داره، نظر را این که راجع به این که این آقای میرفخرایی چرا اینجوری، میرفخرایی هم نه، نرگس چرا حرف زده، این که نظر نیست، راجع به برنامه بگین. میدونی چی دارم میگم؟ همین آقای سیاوش عزیز که اینجا نشسته، سیاوش حالا من سوال میکنم چند درصد کسانی که تو این همه پادکست که داری راستی به محتوا توجه میکنن، چند درصد به حاشیه؟ راستشو بگو. خیلی از اونایی که میپسندن طبیعتاً کامنتی نمیدن. خب یعنی چون ضرورتی اصلا نمیان. ولی یه گروهی هم هستن که با دقت کم دنبال میکنن شما رو، با اولین در واقع نشانه هایی که به قول شما جاده خاکی هستش به بدترین شکل ممکن به شما انتقال میدن که خوششون نیومد. یعنی شما رو میخوان تخریب کنن من یا اونها آدمی که مهمان هست یا میدونید منم برای آزادی آدما ارزش زیادی قائل هستم، ولی شاید منم یه زمانایی آقای میرفخری حواسم نبوده بی‌محابا نظر دادم. اصلا ممکنه یه عده‌ای از ریخت تو خوششون ما نیاز داریم یاد بگیریم دیگه شنیدن همدیگه رو بگم. و الان رسانه ها این امکان رو داده که هر چی میخوام بگم. آقای میرفخری قبول دارین که ما ساختار ذهنی ما در ایران عادت کرده به اینکه یک نفر صحبت بکنه و همه گوش بکنن. آدما کمتر عادت دارن که گفتگو رو بشنون. من خیلی سعی کردم تو پادکستایی باشه که مثلا بین شما و یه متخصصه، بین من و یه دیگریه. این برای تقویت توان شنیدن همدیگه است. ولی خب آدما دوست دارن که یه نفر حرف بزنه و بشنون. اینو ما باید این عادت رو تغییر بدیم فکر میکنم. نه آخه نه اینکه تو سر کلاس مثلا داری علوم سیاسی درس میده یکی اون ته حرکات زشت کنه، خب تو میگی ساکت باش. بله. من فکر میکنم اونی که نمیدونه رشتهش نیست و نظر فردی میده از من خوشش نمیاد. از تو با من که همه خوب بودن، یه تولد میذاره یه دفعه 28000 نفر که من نمیشناسم مخلصشون هستم به من تبریک میگم، در حالی که مثلا تولدم ناراحتم. ولی خب دوستتون دارن دیگه. خب دوست هم داشته باشن. اگه بهشون بگم نفری 10 تومن بدین 10 تا یه تومنی بدی اگه دادن باور کنید که میدن. پس بیا کمپین را بنداز. نه ببین مشکلی که من دارم میگم مثلا من نمیخوام، چون نظرم اصلا نظری نیست، الان قابل قبول نیست دیگه، نظرهای ما دموده شده. ولی گستره تکنیکال و اختراعات سبب نباید بشه که ما هر چی فکر میکنیم و بریزیم جلو. خب این فکر نمی‌کنین به خاطر نقصان آموزشه؟ وقتی آدم ها آموزش ندیدن اینطوری میشن. من با سیاوشم گفتم ما یه درسی تو مدرسه لازم داریم به نام سواد رسانه‌ای. گوش میکنی سواد رسانه‌ای یعنی چی؟ یعنی طرف یاد بگیری که این کیه داره حرف میزنه، به چه منظوری این حرفو میزنه، چه نظری میخواد بده و دیگه نره دربست بگه چون من از ریخت اسماعیلی میرفخرایی خوشم میاد یا بدم میاد نظر بده. سواد رسانه‌ای بر اساس محتوا میگرده. بله. ادراک میکنه. من اون روزم به دوستمون آقای احمد، آقای کی بود اومدن اینجا، آقای رضا امیر. آقای رضا امیر. به امیرم گفتم ببین ما منتقل کنندگان محتوا باید باشیم. اگه مروجه ابزارم خوبه کمک میکنه، چون ما با بزن و برقصا فرق داریم. ما که نمیرقصیم این جلو برقصیم خوبه، ولی ما محتوا داریم.
محتوا نباید آسیب ببینه. بعضی این کامنت هایی که میذارن اصلا ضد بشریت، ضد محتوا، نه بر علیه من برای من هیچکی بد نگفته، خیلی هم ممنون. یکی دو تا مصاحبه غلط من کردم، اونا راه میکشن جلو، ابنت، ولی یا غلط میفرستن برای من. ببین رو بال هواپیما چه ملقی میزنه، آقا این 10 تا شات گرفته، اینا رو مونتاژ کرده، تو که فیلم نمیشناسی چرا میخوای سرکوفتشو به ایران بزنی؟ ببخشید یعنی شما انتظار دارید همه آدما علمی فکر کنن؟ من انتظار دارم که همه آدم‌ها که در رشته تخصص ندارن ساکت بشینن گوش کنن. آیا فکر میکنی همچی چیزی ممکنه در طول تاریخ بشر؟ در مدرسه امیرکبیر ممکن بود، در دانشگاه تهران کلاس دکتر شیبانی ممکن بود، در همین الان در UCLA هم ممکنه که نمیذارن، ولی یه دفعه یکی بالا میشه داد میزنه، پلیس میاد میگه میندازش تو رسانه. اینجا پلیس نمیتونه بیاد یارو رو بگه داری مزخرف میگی، یا نه اصلا به تو چه داره، تو جلسات سیاستمدارا میگی دیگه. شماها آقای سیاوشون پوست کلوف شدین. من اهل این بازی نیستم که بیام بشینم یه آدم، یارو هم نمیگم، یه آدمی اگه منطقم بگه آقا من از صدای این آقای میرفخرایی خوشم نمیاد، اصلا داره حرف بسیار از حرفاشم خوشم نمیاد، اصلا آدم دروغگوییه، بازم قبول کنم، ولی چرت گفتم بگه یه چیزی بگه که اون یه چیز نویزه و نمیذاره این پیام برسه، بیاد بگه که سیاوش خان اون کلاهی که گذاشت، البته کلاهش هم حق داره، کلاهی که گذاشت ضد برنامه بود یا اون حرکتی که کرد، اینا رو میتونی قبول بکنی، اما حرفی که نویز میشه و پیام اصلیت رو عوض میکنه، این یه خود برای من برخورنده است. ببخشید چون شما از زمان قدیم رادیو تلویزیون ملی میاید، با اساتیدی که داشتید انقدر ناراحت میشید، یا اگر شما هم نسل جدید بودید و عادت میکردید؟ من که نسل جدید نشدم. پس شما به دلیل آموزشی که دیدید انقدر نه، برای اینکه ناراحت فهمیدم باید گوینده مثل آدم کلام فارسی رو مجسم کنه، تهیه کننده مثل آدم هدف برنامه شو معین بکنه، شنونده مثل آدم باید شنونده باشه، گوش کنه، اگر نظری داره بعد از اون قضیه توی بخش باکسی واکنن که دارین شما بیاد بگه نظراتو بگه، یعنی همه چیز سر جای خود، خرابکاری نکنن. ببین مشکلی که پیدا شده مثل رانندگی دیگه، ماشین رو دادن دست آدمایی که تصدیق ندارن، بلد نیستن، اینقدر اینور فاصله اینور نمیره، یا یه دفعه خانمه در رو قفل میکنه میره برای شیر و خشک بخره. خب شده دیگه، اینم همون شده، عیبم نداره چون تأثیر تکنولوژی بر زندگی ما، ولی ما حداقل با انصاف و شخصیتی که داریم از این بد به کار نبریم، یعنی موقعی که حرف حساب داریم بیایم بزنیم. الان شما منو مجبور کردی اینو بگم، واقعا دارم میگم، برای که من نمیدونم چند نفر خوششون میاد چند نفر بدشون میاد. نمیگم من کار گذشته درست بود، گذشتم یه بعدی بود، یه رادیو روشن میکردی از صبح تا شب از یکی تعریف میکرد، اگه الان هم بری از یکی تعریف کنی تو رادیو یعنی گیر داری، یعنی هنوز رشد نکردی. ببخشید ترجیح میدید به عنوان یک آدم علمی با نگرش علمی این رو منتقل کنید یا نه همطوری سکوت کنید، هر کی هم هر کاری میخواد بکنه بکن؟ این حالا معارض پیدا شد. نه واقعا خب من برام سواله، آیا ترجیح میدید سکوت کنید یا نه؟ شما که با آقای سفاریان همیشه آموزشی صحبت میکنید، دیدم همیشه نظرات در کلاس درس مگه یا شخصی رو که میبرن راجع به کوانتوم تئوری صحبت بکنه هی وسط حرفش میپرن؟ نه، حرفا رو میزنه راجع به الکترون، اتم، بوزون، زهرمار فلان صحبت میکنه، بعد آخر سر یه عده بلند میشه میگه اصلا این بوزون از خودت در آوردی. اینو من چون از جلسه بیرونه، اول بفهمید راجع به چی صحبت میکنید. ببین سیاوش جون، نرگس جون، رضا جون، رضا کامرامان میگه موقعی راجع به چیزی آدم باید حرف بزنه که کینه نداشته باشه. اگر من با سیاوش بدم، من کینمو میارم توی این، دارم بد به کار میبرم. قبول دارم. پس من همون آدمیم که میتونم ماشینمو سوارشم بذارم به سیاوش. در آخرش دارم میگم چرا وقتی آقای اینانلو خدا رحمتش کنه داره راجع به
ببر و پلنگ صحبت کنه، آدم کینه‌دار بمیسه. مگه این همه آدم وجود ندارن که تو از اونا صحبت کنی که محمد به اون گندگی دادش در بیاد؟ ببین قاطی نکنین. یکی از محیط زیست حرف میزنه، یکی برای همینه که آدم وقتی فکر میکنه یه خود میترسه از اینا، چون نمیتونی جلوشو بگیری که بیاد. خود مردم، به قول شما خود مردم، تو ببین چند تا موافق داری چند تا مخالف. معمولا به نظر من مخالفا چند دستن. یکی اینه که اصلا دلش میخواد یه حرفی زده باشه، خب برو بخون بیا تو رشته خودت. بعدم میاد تو رشته خودش پادکست میذاره میرقصه وسطش. اگه حرفی داری، یا اینکه با اون آدم لجه، با سیاوش با من لجه، که اینم احتمال داره هر چی رو اصلا خوشش نمیاد. یه موقع رئیس شبکه 2 آقای گرگی من صدا کرد، گفت اسی یه آدمی هست با تو خیلی بده. حالا من در اوج چیزم محبوبیتم اومده اینجا چقدر فلان. گفتم اسمشو نیارین، ایشون مسئول حتما روزنامه زن روزه مثلا میگم، در اون اشل بود، میگه چرا فلان. و اینو منتقل کرده بودن به گرگین که این یارو داره مزخرف میگه رفته 2 سال. من موردم کاملا فرعی. من 2 سال درسم رو به عنوان بیولوژی، به عنوان علوم پایه قبول کردن، 2 سالم رادیو تلویزیون، 1 سال و نیم 2 سالم مربوط به اصطلاح تئوری های رسانه. بعد یارو گفته بود ایشون رفته 1 سال اونجا مونده، حالا اومده بهش میگی فلان. لجش از من گرفت. من مدارک رو براش فرستادم. یکی از همین دوستای خودم مگه نمیگفت آقا شما تو رشته خودت درس؟ من برشتم هر چی دیگری داشتم یه گالم است از انرژی هسته‌ای فلان دادن. ما که نرفتیم بگیریم، دادن. درسمون هم خوندم، براش کپی کردم، گفتم به این دلیل من در زمینه ایژوکیشن صحبت کنم، چون من لیسانسم آقای آمریکا گفته لیسانس ایژوکیشنه، فوق لیسانس هم گفته ماستر این کامیونیکیشن این کالج تیچینگ. تو چرا با من بدی؟ البته میتونی بد باشی که چرا اون نظام تو رو فرستاده منو نفرستاده. باش. و تازه من اون نظام رو نمیگم که همه چیش درست بود، منظور من اینه که قصد فردی نباید بیاد تو.